10 ثانیه قبل گفتی اجماع اهل سنت بر اینه که افضل باید خلیفه بشه. خود حضرت علی اعتقاد داره من افضلم باید خلیفه بشم دیگه. الان ابوبکر و عمر و عثمان مردن، الان نوبت منه، درسته؟ خودش هم افضل باید خلافت رو بگیره، پس چرا میگه دعونی والتمسوا غیری؟ آقای احسان از شعبه‌ها از عزیزان اهل سنت تماس اول هستند. سلام علیکم و رحمت الله. آقای احسان سلام علیکم. عزیزم من میخوام صحبت کنم ولی لطفا تو من حرف بزنید. من صحبتم تموم بشه بعداً جوابم از تلویزیون میگیرم. خب از این مقدمه که آقای احسان بزرگوار شما چی دید مشخصه که به هر حال ممکنه ما با چه ادبیاتی مواجه باشیم، اما به احترام شما عزیز اهل سنت اگر شما 2-3 تا مطلب بخواید بگید که خیر، اگر یک سوال رو به صورت کامل میخواید بگید سوال رو ما میشنویم، سوالتون که تمام شد وارد موضوع دیگه ای نشید، پاسخ رو دریافت کنید، باز هم به شما فرصت میدیم. در خدمتتون هستیم. من فقط یه مطلب میخوام صحبت کنم. بله. شما میگین که امامت حضرت علی منصوص از طرف خداونده، در صورتی که توی کتاب نهج البلاغه صفحه 136 امام علی وقتی که مردم برای به امام علی مراجعه میکنن برای به دست آوردن خلافت، امام علی میگه دعونی و تنسوا غیری، مرا رها کنید و کسی دیگر به دست بجوید. و این بر باطل بودن مذهب شیعه دلالت میکنه، چون شیعه میگه علی از سوی خدا به خلافت و امامت منصوب گردیده و خلیفه شدن او فریضه‌ای بوده که ابوبکر به خاطر قصد این حق او رو مورد بازخواست قرار میگیره. پس اگه چنینه چگونه از پذیرفتن اون ابا میورده؟ با تشکر. پاسختون آقای احسان میخوای رو خط وایسی جواب تو بدیم یا نه؟ آقای احسان خب من این سوال رو بارها جواب دادم، دوست داشتم شما بیننده ما می بودی و این رو میدیدی. اگر من میخندم ناراحت نشید چون برام تکرار این قضیه شیرینه، چون با بعضی از آن این قضیه بحث داشتیم. یه سوال ساده میپرسم، آیا در زمان بعد از خلیفه سوم، این خلیفه اول و دوم و سوم از دنیا رفتن، اجماع اهل سنت بر این نبود که حضرت علی از همه برتره؟ خب ببینید اگه امامت حضرت علی از طرف خداوند بوده، امام علی نمیگفت که من اصلا نگفتم امامت از طرف خدا یا از طرف مردم. یه سوال از شما پرسیدم، شما سوال منو جواب بده، به نتیجه میرسیم که دوست عزیز شما از ما یه درخواست داشتیم، ما شما درخواست داریم، سوال بنده رو جواب بده. سوال من این بود آقای ابوبکر مرد، آقای عمر از دنیا رفت، آقای عثمان از دنیا رفت، بعد اونها حضرت علی از همه برتر بود یا نه؟ بعد از حضرت ابوبکر و عمر و عثمان چرا حضرت علی برتر بود؟ احسنتم. یعنی وقتی آقای عثمان مرد دیگه حضرت علی از همه چی برتر، درسته؟ خب اجماع اهل سنته اگر شخصی بر بقیه افضل بود او باید خلیفه بشه، درسته؟ خب بله. به نظر شما هم حضرت علی باید اون موقع خلیفه میشد، خودش هم که خودش نمیدونه، بر او آیا واجب بود خلافت رو بگیره یا نه؟ چرا واجب؟ اگه از طرف خداونده واجب بود که آقا شما 2 دقیقه 10 ثانیه قبل گفتی اجماع اهل سنت بر اینه که افضل باید خلیفه بشه. خود حضرت علی اعتقاد داره من افضلم باید خلیفه بشم دیگه. الان ابوبکر و عمر و عثمان مردن، الان نوبت منه، درسته؟ خودش هم افضل باید خلافت رو بگیره، پس چرا میگه دعونی والتمسوا غیری؟ شما توجیه بیار براش. من رها کنید بری دنبال کس دیگه. نگاه کنید اگه حضرت علی این حرف رو زده باشه یعنی دستور خدا رو انکار کرده. نه آقا جان اگر اینی که شما میگید باشه، اگر دعونی به این معنایی که شما میگید باشه، عقیده شما رو از بین میبره، چون حضرت علی طبق این معنا افضل هم نبوده از بقیه. شما میگید والتمسوا غیری، شما خودت فرمودی افضل باید خلیفه بشه، حضرت علی میگه سراغ بقیه برید، مثلا طلحه و زبیر و عایشه و دیگران دیگه، یعنی اون از من افضل هستن. یک زن عزیز من آقای عبدالقاسمی خلیفه مسلمان باشه، شما به عنوان کارشناس پشت تلویزیون نشستید، یک زن اصلا نمیتونه خلیفه مسلمان باشه. یک زن نمیتونه خلیفه بشه، حالا طلحه و زبیر که میتونن بشن. خب از طلحه و زبیر هم علی افضل‌تره. خب چرا میگه برید سراغ اونا؟ این که میگه برید سراغ اونا، من نمیزنم این آقا احسان همینو میخوام بگم. پس این جمله‌ای که شما داری استدلال میکنی یک چیزیست که هم شیعه باید براش توجیه بیاره هم اهل سنت.
چون دعونی و التمسوا غیره شیعه از اهل سنت نقل کرده، طبری جلد 3 طبری نقلش کرده. نه آقا نه، تو کتاب نهج البلاغه است. آقای برادر، آقای احسان، اگر استاد اهل‌سنت نشون دادن در نهج البلاغه هست این عبارت، در کتب اهل سنت هم هست. تاریخ طبری الکامل فی التاریخ که میگه من هر چی میگم توش با مدرک معتبر میارم. فقال علی دعونی والتمسوا غیری، آدرس الکامل فی التاریخ جلد 3 صفحه 83. درست شد؟ پس شما هم دارید این رو. خب باشه، منم از الکامل دارم به شما میگم. آقای احسان پس صبر کن، شما یک مطلبی در نهج البلاغه اومده شیعه باید جواب بده، همون مطلب در الکامل اومده اهل سنت باید جواب بدن. نیست که ما خودمون کلا بذاریم. حالا من جواب شما رو میدم. پس این که شما این خطبه رو علم کنید بر ضد شیعه، ظاهر این خطبه اگر بنا باشه اشکال باشه، به عقیده اهل سنت اشکال داره. طبق عقیده شیعه تعارض نداره. چرا؟ خیلی واضح مثال میزنم برای شما. آیا حضرت هارون خلیفه حضرت موسی بود یا نبود؟ نگاه اون بحثش پیامبری، اون آقا سوال خلیفه اخلف اصلا نبوت نیست. آقا احسان دقت کن. آقا احسان یه مقدار دوست دارم شما معارف دین تو بالا ببری. حضرت موسی به حضرت هارون فرمود اخلفنی فی قومی. نبوت که خیلی وقت پیش نبی شده بود. وقتی حضرت موسی خواست به کوه تور بره، به حضرت هارون فرمود اخلفنی فی قومی، خلیفه من در قومم شو. درسته؟ آقا من از حضرت هارون اصلا نپرسیدم، من دارم از حضرت علی از شما میپرسم. من جواب شما دارم میدم دیگه. من دارم جواب شما میدم. شما آقا احسان اگر آخر جواب من به حضرت علی نرسید، شما باید بگی به حضرت علی نرسیدیم. من سوال از شما پرسیدم آیا حضرت هارون خلیفه شرعی حضرت موسی بود یا نبود؟ یا بله یا خیر؟ سوال منو با سوال جواب ندید. آقا اصلا بدیهی ایشون نمیخواد جواب بده، ما ازشون تشکر میکنیم. ما بحث لجاجت نداریم. وقتی شما نمیخواید جواب بدی بیننده متوجه میشه. تشکر میکنیم از ایشون. خدا نگهدار. جواب اینه حضرت هارون خلیفه شرعی حضرت موسی بود، اما این خلافت به این معناست که مردم واجب بر اونهاست بیان تقدیم کنن حکومت رو به حضرت هارون، نیومدن خودشون خسارت دیدن. این که مردم سراغ حضرت هارون نیامدند، این که حضرت هارون خلافت رو کنار گذاشت و ترک کرد در زمان سامری، دلیل نمیشه این الهی نبود، دلیل نمیشه دستور از پیغمبر نبود. مردم قبول نکردن حضرت هارون رو، خودشون ضرر کردند. حضرت هارون هم اون وظیفه‌ای که داشت وظیفه هدایت مردم بود که دورش بیان، حالا نمیخوام بیان، نه خودشون ضرر میکنن. حضرت علی علیه السلام وظیفش خلافت بود غیر از امامت. امامت یعنی کنترل عالم که اون مقام امامت. خلافت یعنی بر مردم واجب است بدهند این خلافت رو به دست امام، حالا ندادن خودشون ضرر کردن. حضرت علی هم این که دعونی والتمسوا غیری چرا گفت؟ پس تا اینجا این که ترک خلافت کرده مخالف عقیده شیعه نیست، اما همین طبق مبنای اهل سنت خلاف عقیده شونه، باید توضیح بدن. اما عبارتی برای شما میارم تا ببینید مشخص شه براتون چرا حضرت علی علیه السلام این مطلب رو فرمودند. در خیلی از کتب اهل سنت از جمله الفتنه و وقعت الجمل، المنتدم و دیگر کتب این رو آوردن و تاریخ طبری که وقتی که اومدن بیعت کنن با حضرت علی، حضرت علی قبول نکرد. رفتن سراغ زبیر، قبول نکرد. سراغ طلحه، قبول نکرد. سراغ هر کی رفتن قبول نکرد. ابن عمر چی گفت؟ گفت لا تخلطن خبیثات بطیبت واخلع ثیابک منها وانجع عریانا. از این خلافت باید فرار کرد. اومدن میشه عبدالله ابن عمر، گفت ان لهذا الامر انتقاما. الان هر کی خلیفه بشه معاویه ازش انتقام میگیره. ولا اتعرض له فالتمسوا غیری، سراغ غیر من برید. نه اینکه من خلافت رو نمیخوام. الان هر کی خلیفه بشه متهم میشه به چی؟ به قتل عثمان. حضرت علی فرمودن مردم میخواید گوش به حرف من بدید، منو بذارید وزیر، من کنترل میکنم این خلیفه رو. یعنی یه نفر بذارید خلیفه، اگر او کشته شد من میشم خلیفه، اگرم نشد باز حکومت رو درست میکنم براتون. اگر مردم گوش به حرف حضرت ندادن چه مشکلات نمیشدن. حضرت فتنه جمل و صفین اینا رو دیگه دچارش نمیشد. پس طبق این تحلیل هم این التمسوا غیره عبدالله ابن عمر هم گفته
برای چی؟ چرا؟ ان لهذا الامر انتقاما. پس این بحث خلافت ظاهری اصلا ربطی به امامت هم ندارد، با هم خلطش نباید کرد. جدای از این همین خطبه رو شما باید جواب بدین که جواب براش ندارید.